एक मर्तबा कह दे सुब्हाना रब्बियल आला व बिहम्दे, 1 मिलियन गुनाह उसके माफ हो जाते हैं, 1 मिलियन दरजात उसके लिए बुलंद हो जाते हैं, 1 मिलियन हसनात, अल्फ अल्फ हसनात उसके लिए लिख दिए जाते। मामूली नहीं है तस्वीर। ماه شعبان است، ماه بارش رحمت الهی است. اگر فقرات مناجات شعبانیه و ادعیه ماه شعبان، شب نیمه و دیگر دعاها و اعمال رو انسان نگاه کند، احساس میکند که ماه شعبان یک ظرف زمانی بسیار ارزشمندی است برای بهره‌گیری از رحمت پروردگار. شما جوانهای عزیز با دلهای پاک، با روحهای آماده می توانید خیلی بهره بگیرید و امیدوارم که انشاءالله بهره بگیرید از برکات این ماه و از رحمت الهی در این ماه.